سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با آموزش این کیف ایرلندی. بچه توی این پارت چیزی که میخوام بهتون بگم این هست که اول بگم که برای این کیف اگه بخواین اپلیکه هایی که استفاده میکنین شبیه من باشه چه تعداد اپلیکه از هر کدوم نیاز دارین و اندازه هاشم بهتون بگم که بتونید برای خودتون این کیف رو درست کنید. خب اپلیکه‌ای که من استفاده کردم من باز توی همین ویدیو آموزش رو بهتون میگم، آسونا رو. این اپلیکه نوارهای ایرلندی هستش که من نوارهای 73 سانتی درست کردم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 تا نوار ایرلندی 73 سانتی من درست کردم. حالا یکم کمترم باشه، مثلا 65 70 73 سانتی متری درست کردم. حالا در ادامه ویدیو باز همین نوار رو با هم دیگه با این مکرومه میدوزیم. و توی این کیف من این حالا بهش میگن دکمه ایرلندی، ولی اینی که من میبافم دکمه نیست در واقع. حالت من میگم گردالی، حالت گرد هست، گرد میبافمش، با هم دیگه میبافیمش. سایزهای مختلف درست کردم. سایز خیلی کوچولو درست کردم که برای این سایز کوچیکا اینو دور این پشت قلاب پیچوندم برای کناره های کیف، چون خواستم کامل کناره های کیف رو پر کرده باشم و با توجه به اینکه چقدر اون گوشه ها خالی دارم اینا رو درست کردم. سایز یه ذره کوچولو یه ذره بزرگتر و اینا، و از این گردا زیاد استفاده کردم داخلش. مدل دیگه که من استفاده کردم این مدل هست، بازم اینو با هم دیگه انجامش میدیم. این و این بچه ها اینا رو فکر کنم آموزشش توی اپلیکه ها هستش. این دوتا توی ویدیوی امروز نمیتونم این آموزش بدم چون خیلی زمان ویدیو میره بالا، ولی چیزایی که آسون هست نوار ایرلندی، این گرد دولایه، این گردا، اینا رو آموزش میدم بهتون. و اینم یه ویدیو دیگه بعد بچه ها براتون میگیرم. این آموزش اینا سه تا یکن، توی ویدیو دیگه بهتون میگم. اینم توی ویدیو دیگه. همینا دیگه، بقیه چیزا تکراری است. یعنی بیشترین چیزی که من توی این کیف استفاده کردم نوار ایرلندی هستش با این گردها که تو سایزهای مختلف بافتم و از این گردای دولایه یه دونه هم از این مدل بافتم. اینو آموزشش توی خود کانالم گذاشتم. و الان بریم با هم دیگه نوار ایرلندی ببافیم، بعد این گردا رو تو سایزهای مختلف براتون ببافم و این توی این ویدیو اینا رو آموزش میدم. تو پارتای بعدیم بقیه‌اش هم اپلیکه ها رو بهتون آموزش میدم بچه ها. و بعد از این که اپلیکه ها رو آموزش دادم شما میتونید تعدادا رو هم همین الان بهتون میگم اگه بخواین درست کنید، که تعداد 8 تا نوار ایرلندی 73 سانتی من درست کردم. 70 سانتی یا 73، من 73 بین 70 تا 73 سانتی متر در آوردم از این گردای دولایه. 1 2 3 4 تا 5 تا 4 تا اونجا هست، میشه 5 تا از اونایی که دور 2 تا انگشت پیچیده میشه درست کردم. 5 تا از اینا و از این ریزا 1 2 3 4 5 اینا هرچی بگیم من درست کردم. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 تا این گردا، 38 39 فکر کنم 40 تا شاید هم بیشتر از این گردای ریز درست کردم تو سایزهای مختلف. بچه‌ها سایزاشون رو ببینید مختلف هستش. و توی همین ویدیو من الگوی کیف هم بهتون میگم بچه‌ها که همزمان که دارین اپلیکه ها رو درست میکنین الگو رو هم داشته باشین، که اپلیکه ها رو من اینجوری درست میکنم که درست میکنم میذارم رو الگو، بعد این گوشه های الگو که حفره های خالی بوده اومدم با توجه به اون مقدار حفره‌ای که دارم این گردای خیلی ریز رو درست کردم. و الگوی کیف هم بهتون میگم
و کف کیف. یعنی این ویدیو میشه پارت اول کیف ایرلندی که الگوها هست و کف کیف که ببافیم هست و این اپلیکه های بعدی رو تو پارت های بعدی بهتون میگم و بقیهش و آسترکشی و اینا هم میمونه برای پارت های بعدی. بچه ها فعلا اینا رو تا شما اینا رو ببافین، این الگوشو در بیارین و اینا ببافین، منم دیگه آسترکشی میکنم و کاراشو انجام میدم. خب قلابی که من استفاده کردم قلاب سایز 4 هستش و مکرومه من مکرومه 3 سوزنه هست. بچه ما به این فندک هم نیاز داریم که وقتی کارمون رو قیچی میکنیم با فندک اینجا رو بسوزونیم که نخکش نشه. پارچه آسترکشی من 2 تا استفاده کردم، یکی برای قبل از توری. بچه من اینو هنوز تصمیم نگرفتم، یعنی تصمیم دارم بعد از اینکه اینو بافتم بین اون ورش رو توری بذارم، توری کیف، این حالت های توری مانند هستش، یعنی آستر بگیرم توری، بعد به این بدوزمش، بعد که دوختمش وصلش کنم به کف کیف. ولی چون هنوز مطمئن نیستم که میخوام این کار انجام بدم یا نباید اول انجام بدم، اگه از نتیجه راضی بودم بعد به شما بگم که اون هم تهیه کنید و به کیف وصل کنید. ولی عجله نکنید تو وصل کردن کیف، همینجور نگهش دارین، یعنی وقتی که بافتین الگوشو در آوردین و منتظر بمونید اگه من اونجوری کنم اگه درست شد چون الگو اون توری کیفو بذارم ایستای کیف خیلی قشنگتر میشه و شما میتونین انجام بدید. ولی اگه دیدم کار اونقدر خوب نشد دیگه همینجوری فقط آستر معمولی میکشم. ولی فعلا اونو تهیه کردم که استفاده کنم. چیز دیگه هم که گرفتم چند تا حلقه های کیف گرفتم، زیپ کیف گرفتم و دیگه چیز خاصی نگرفتم. زیپ برای داخل کیف گرفتم، یه دون زیپ برای بیرون، ولی این کیف و زیپی من درست نمی کنم. حالت دکمه هایی که به هم وصل میشن هم 2 تا دکمه هم گرفتم، حلقه های کیف هم گرفتم و همینو. خب بریم با هم دیگه. اولین چیزی که میخوایم درست کنیم، میخوام با هم دیگه اون گردای خیلی خیلی ریز که تو گوشه های خیلی کوچولو من استفاده کردم دوری پشت قلابم، اون لبه چند تا 1 4 بار نخ رو میپیچونم به این صورت، قلاب فرو میکنم اینجا، نخ میگیرم میارم بیرون و زنجیره میزنم. دور تا دور این رو پای بست وارونه یه زنجیره میزنم، یعنی از این سمت پای بست میزنم، پای بست وارونه یه زنجیره، پای بست وارونه، ببخشید میگم وارونه، پای بست از سمت زیر یه زنجیره، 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 پای بست از سمت زیر یه زنجیره. اینجا نخ رو قیچی میکنم. یه ذره این و بعد اینو هم با فندک میسوزونم. بعد اینو هم تو کار بچه پشت کار با یه قلاب سایز ریزتر میاریم و به این صورت یه زنجیره میزنم که دیگه کار باز نشه. بعد توی پشت کار مخفی میکنم. بعد که اینو درست کردم با دستم ببینید بچه فرم میدم بهش به این صورت، کوچولو کوچولو شد به این صورت. این میشه یکی از اون کوچیکایی که من توی کارم استفاده کردم، اونایی که خیلی ریز ریز یعنی جای خیلی کم داریم ولی خالی است، میتونید از اینا استفاده کنید. خب حالا بریم سراغ یکم بزرگترش، مثلا یکم بزرگتر که دور یه دونه انگشت من نخ رو میپیچونم، قلاب وارد میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، یه زنجیره میزنم. دور تا دور کارم رو اول پایه بلند میبافم، پایه کوتاه ببخشید،
حالا پای بست میزنم به پایه اول. الان یه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. روی اصلی الان زیر دست ما هستش. میخوام پای بست از سمت زیر یه زنجیره بزنم، ولی توی حلقه. بچه ببینید به این صورت میارمش بالا، پای بست، یه زنجیره، دوباره پای بست، یه زنجیره، پای بست، یه زنجیره، پای بست، یه زنجیره، پای بست، یه زنجیره، تا برسم به آخر پای بست یه زنجیره من میزنم. خب من به آخر رسیدم. الان این نخ رو قیچی میکنم و با فندک اینجا رو میسوزونم. اینو میگیرم میکشم بیرون. یه قلاب ریزتر برای این کار من نیاز دارم. اینو از توش میارم بیرون بچه ها. بعد دوباره با دستم اینو فرم میدم به این صورت. این ریز میشه، با دست فرم میدیم. اینو من هم به این صورت رو وارونه کار استفاده کردم، هم اینجاشو روی اصلی کار، هم از اینا گذاشتم. یعنی اینو به دو صورت میتونیم استفاده کنیم. ببینید اینجا گذاشتم، اینو گذاشتم روی اصلی، ولی اینجا رو گذاشتم روی اصلی، چون این دو سمت کار میتونه روی کار ما باشه. و اون سمتی که دیگه میخواین وارونه کار باشه نخا رو توش مخفی میکنین، این کامبا، این نخو. خب این هم مدل بعدی. این ریز هست، این یه ذره بزرگتر هست. بچه ها مدل بعدیشو که بخواین درست کنین، دور دوتا انگشت نخ میپیچونین و همین کار رو تکرار میکنید. این کار رو تکرار میکنید و من نگاه کنم اینم چیز دیگه. خب من بیشترین چیزی که درست کردم از این بوده و اینو هم گذاشتم بین اون فضایی خیلی کم. و دیگه دور دو انگشت باز پیچوندم بچه ها. دور دو انگشت هم یه دونه با هم انجام بدیم. دور دو انگشت بستگی داره چقدر بخواین ضخامتش باشه. نخ رو 10-12 بار میپیچونین دور دو تا انگشت به این صورت و کار رو تکرار میکنم. دقیقا کاری که اینجا انجام دادم اینجا انجام میدم. دور تا دور کارم رو پایه کوتاه میبافم. بعد که پایه کوتاه بافتم، پای بست یه زنجیره از سمت زیر کارو وارونه میکنم. بعد دیگه به اون صورت میبافم. شبیه همون یه دونه است، ولی خب الان اینجا با هم ببافیم. دور تا دور کارم رو پای کوتاه میبافم. خب پای کوتاه بافتم. حالا به پایه اول بست میزنم، یه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم و الان توی این فضا من میام پای بست از سمت زیر یه زنجیره میزنم، پای بست از سمت زیر یه زنجیره، دور تا دور کار رو میزنم و قیچی میکنم. بچه ها این یه مدل هست. مدل دیگه هم که من باز برای این گردا استفاده کردم، اینجا که دیگه من اینو بافتم، میام از سمت این روی اصلی کار هست به سمت وارونه میذارمش و میام تو حلقه پشتی که الان به سمت من هست، پای بست یه زنجیره دور تا دور کارم رو میبافم. دور تا دور این کار رو پای بست یه زنجیره میزنم. از این من 7 تا فکر کنم یا 8 تا از این مدلی که الان دارم بهتون میگم استفاده کردم توی این کار. حالا اینم
با هم انجام بدیم. بچه اینو میبافم، برمیگردم پای بستی زنجیر از سمت زیر تا برسیم به اون آخر. خیلی خب، من با آخر رج رسیدم به این صورت. با آخر رج رسیدم. من اینجا بست انجام نمیدم و مستقیم میام تو حلقه جلویی که برای ما مونده، یه دون پایه کوتاه میبافم، یه زنجیره میزنم، میرم پایه بعدی، یه دون پایه کوتاه، یه زنجیره، پایه بعدی پایه کوتاه، دور تا دور کار رو به همین صورت میبافم. یه زنجیره، پایه بعدی پایه کوتاه، یه زنجیره، پایه بعدی پایه کوتاه، یه زنجیره، پایه بعدی پایه کوتاه تا برسم به آخر. خیلی خوب، الان بچه ها من به آخر رج رسیدم و میام روی پایه اول که زدم تو حلقه پشتیش به سمت ما هست، این روی اصلی کار هست، پایه بست یه زنجیره و حلقه پشتی بعدی پایه بست یه زنجیره، دور تا دور کار رو بچه ها تو حلقه پشتی پایه بست یه زنجیره میزنیم. ولی من میام چی کار میکنم؟ برای اینکه کارم میخوام یه ذره به سمت داخل خودشو بکشونه، میام تو فضای زنجیرهایی که زده بودم پای بست یه زنجیره میزنم. خب بستم و میارم تو فضای زنجیره اولی، پای بست یه زنجیره، بعد میرم فضای زنجیره دوم، پای بست یه زنجیره، فضای زنجیره بعدی پای بست یه زنجیره، فضای زنجیره بعدی پای بست یه زنجیره، فضای زنجیره بعدی پای بست یه زنجیره. بچه ببینید اینجوری به سمت داخل میاد کارمون. اینو تا آخر رج میبافم و برمیگردم توی فضای زنجیره، پای بست یه زنجیره. خب بچه من تا آخر رج بافتم به این صورت. ببینید بچه کار به این صورت هست. الان ما اینو قطع میکنیم و توی این کار رو خارج میکنیم. از اینجا نخو میگیریم میکشیم بیرون و پشت کار رو مخفی میکنیم. خب این برای اون دو لایه ها بود. از اینا هستش. این یکی که بینش فضا میبینید، این اون رجی که من یه پای کوتاه یه زنجیره یه پای کوتاه بافتم، من اینجا اومدم یه پای بلند یه پای کوتاه یه پای بلند یه پای کوتاه یه پای بلند بافتم، بعد اومدم دور تا دورش رو تو فضای زنجیره پای بست یه زنجیره زدم. این از این هم که بافتم شده اینا که دو لایه هستش. و برای این یکی سه لایه هست بچه ها. الان اگه دو لایه باشه گفتم اینجا بس میزنیم و نخ قیچی میکنیم، ولی اگه بخوایم این سه لایه باشه، همینجا که دارین ادامه میدین دیگه به آخر رج رسیدین، ما الان میایم اینجا بین پایه ها، بین از این فضای زنجیره تا اون فضای زنجیره میشه یه پایه کوتاه، اینجا قلاب فرو میکنیم، از این ور در میارم، یه دون پایه کوتاه میبافم، یه زنجیره، یه پایه کوتاه دیگه بین پایه بعدی پایه کوتاه بعدی میبافم، اینجا دو تا زنجیره میزنم، دوباره میرم بین پایه بعدی پایه کوتاه میبافم، یه زنجیره، بین پایه بعدی پایه کوتاه میبافم، اینجا دو تا زنجیره میزنم به این صورت تا برسیم به آخر. یک دو کار رو تکرار میکنیم. الان میرم بین پایه بعدی، قلاب که فرو کنید راحت از این ور زنجیره میره از اون ور در میاد. الان اون ور اینجا دو تا زنجیره زدم، اینجا یک، دوباره بین پایه بعدی پایه کوتاه، الان دو تا زنجیره، بین پایه بعدی پایه کوتاه، الان یه زنجیره،
بین پایه بعدی، پایه کوتاه، الان 2 تا زنجیره. خب آخر رج رسیدم. الان یه زنجیره میزنم و میام روی فضای زنجیره اول که ایجاد کرده بودم پایه بست یه زنجیره، میرم فضای زنجیره دوم که 2 تا زنجیره یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره دیگه میزنم، میرم فضای زنجیره تک بعدی یه پایه بست یه زنجیره، بعدی که 2 تا هست 2 تا میزنم، یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره، بعدی یکی، یه پایه بست یه زنجیره، بعدی 2 تا، یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره، بعدی یه دونه، یه پایه بست یه زنجیره، بعدی 2 تا، یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره، بعدی یکی، یه پایه بست و یه زنجیره. میگم یکی، منظورم یه پایه بست یه زنجیره است بچه‌ها. دوباره بعدی 2 تا، یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره، اینجا فقط یه پایه بست یه زنجیره. خب تا آخر رج میبافیم. خب من رسیدم به آخر رج. بچه شما میتونید اینجا دیگه اینجا نخ رو قیچی کنید و بست رو از اینجا بکشیدش بیرون این و اگه باز بخواین اینجا رو هنوز ضخیم تر کنین، یه رج دیگه همین کار رو تکرار میکنین. یعنی میرین تو فضای زنجیره پایه بست یه زنجیره، فضای زنجیره بعدی یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره، فضای بعدی یه پایه بست یه زنجیره، فضای بعدی یه پایه بست یه زنجیره، یه پایه بست یه زنجیره دیگه. این بچه ها اینجا بزرگتر شد. اینی که من استفاده کردم برای که 2 رج بافتم، یعنی این رج هم تا آخر دور تا دوره این رفتم. خیلی خب بچه من با آخر رج رسیدم. نخ رو قیچی میکنم و از اینجا میارمش بیرون و اینجا رو هم با فندک قیچی میکنم. این هم میشه اون ستاییه که من بافته بودم. اینا مدلایی هست که ما تو کیف استفاده کردیم. حالا بریم نوار ایرلندی رو هم با هم ببافیم، بعد بریم سراغ کفی کیف و الگوی کیف. خب بچه برای نوار ایرلندی که من فکر میکنم آموزشش رو چند بارم توی اپلیکه ها گذاشتم توی کانالم، ولی خب باز اینجا با هم دیگه میبافیم. یه دونه گره میزنم، نخ رو ضربدری قرار میدم، از اینجا قلاب وارد میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، یه گره میزنم به این صورت. این گره رو محکم نمی کنم، یه زنجیره دیگه میزنم. حالا میام اینجا بچه، این لبی اینجا رو میبینید، این یکی، این نها، این از اینجا قلاب وارد میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، یه پای کوتاه میبافم. حالا همین جور که دارم کارم میبافم، یه ذره این ورترش یه لبه برجسته اینجا هست، قلاب فرو میکنم اینجا و پای کوتاه میبافم. این کار همینجور میچرخه تا اندازه 70 سانتی متر. من 8 از اینا بافتم. الان 2 تا حلقه اینجا دیگه میبینیم. از الان دیگه از این کنارها 2 تا حلقه ای هستش و پای کوتاه. اینو هی میچرخونیم به این ور، یه 2 حلقه ای اینجا میبینیم و توش پای کوتاه میبافیم. دوباره این میپیچه، 2 حلقه ها رو پهلو هستن به این صورت. دوباره میپیچه به این برتر، این دوباره میپیچه، این همین جوره هی میچرخه این کارم.
به این صورت بچه ببینین این میشه نوارای ایرلندی که من 70 تا 73 سانتی درست کردم. 8 تا از اینا برای کیف من درست کردم. خب الان دیگه چیزی نیست، من همینا رو استفاده کردم با چند تا موتیف دیگه که اون اپلیکه ها بچه ها دیگه یکم زمان بر هست، اونا رو هم به خاطر اینکه توی پلیلیست اپلیکم نگهش دارم اونا رو به صورت جدا آموزشش رو میذارم و میذارمش تو پلیلیست اپلیکه و شما میتونید اونا رو درست کنید. خب الان بریم با هم دیگه کفی کیف رو ببافیم. دوزیم من اول کفی شورج اول رو دورش میدوزم و بعد اندازه اینو اندازهشو میگیرم با توجه به اندازه کفی که دارم میخوام الگو در بیارم. بچه حالا شما مثلا اگه بخواین که این کیفتون سایزش بزرگ باشه کفی بزرگتر انتخاب کنید. من موقع الگو میخوام در بیارم، موقعی که میخوام الگوشو در بیارم بهتون میگم که اگه کفیتون بلندتر باشه، چون مدلی که من الگو در میارم بهتون میگم مثلا به اندازه چقدر کفی بریم بالا یا اینا، به خاطر همین حتما نیازی نیست که اندازتون دقیقا اندازه کفی کیف من باشه. میتونید که این اندازه رو اگه بزرگتر باشه پس کیف شما بزرگتر در میاد. برای من 10 در 22 سانتی متر است. قلابی هم که من انتخاب کردم قلاب سایز شماره 4 میلی متر هستش. این جایی هم که برآمده هست روی هست که میخوایم کار کنیم. این داخل کیف هست که حالت صاف داره، این برآمده بیرون کیف هست. خب پس قلاب از اینجا وارد میکنم یا اینو میذارم روی این، همون اول پای کوتاه میبافم. قلاب از اینجا وارد میکنم از روی اصلی، از اینجا نخ میگیرم میارم بیرون و اولین پای کوتاهمو میبافم. بچه ها میگیرم میکشم میاد بالا، ما پای کوتاه که میبافیم رو این سطح میبافیم به این صورت. این اولین پای کوتاه من. توی هر کدوم از این حفره ها ما 2 تا پایه کوتاه میبافیم، به جز به گوشه ها که رسیدیم حالا میرسیم بهتون میگم. توی هر کدوم از اینا 2 تا ما حفره میبافیم. اینو میگیرم میکشم دقیقا میرسم به اینجا و روی این پای کوتاه میبافم به این صورت، دقیقا لبش میفته اینجا. خب الان میرم حفره بعدیم 2 تا پایه کوتاه میبافم، یکی دیگه هم توش میبافم. اینو میگیرم میکشم که برسه سمت بالا. دوباره میرم حفره بعدی و اینم دوباره میرم بعدی اینم 2. کاملا محکم هست ولی خب این بالا هست پایین نمیزنم. به این صورت 2 تا هم اینجا میبافیم. دوباره 2 تا هم اینجا میبافم، 1 و 2 تا هم اینجا میبافم. دو تا هم اینجا میبافم. خب من الان به این گوشه رسیدم، اینجا که حالت گرد شده کیف من. دقیقا این در نظر بگیریم این و این رو من توشون 3 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 یک دیگه هم میبافم بشه 3 و اینم 3. این 3 تا اینجا بافتم. حالا میرم توی بعدی هم 3 تا میبافم. 1 2 و اینم 3 تا اینجا 3 تا اینجا دیگه. اینجا تا اینجا رو هم 2 تا میبافم. بعد رسیدم به همونجا اینجا باز 3 تا میبافم. توی 2 تای اونوری همون گوشه دوباره 3 تا میبافم.
اینجا هم هر کدوم 2 تا 2. من توی این 3 تا پای کوتاه، توی این هم 3 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 و اینم 3. حالا توی بعدی هم 3 تا میبافم. 1 2 و اینم 3. دیگه بچه ها از اینجا 2 تا میبافم تا دوباره برسم به همینجا. این 2 تا رو هر کدوم 3 تا میبافم توی این حفره 3 تا، اینجا هم 3 تا. دوباره اینا رو 2 تا میبافم تا برسم به این 2 تای این گوشه. 3 تا اینجا، 3 تا اینجا، تا اینجا هم 2 تا. اینو به همین صورت میبافیم تا برسیم به آخر رج. پس فقط انگار میشه 2 تا این گوشه، 2 تا این گوشه، 2 تا این گوشه، 2 تا همین گوشه، 3 تایی بافته شده، بقیه‌اش 2 تایی بافته میشه. خیلی خب بچه، من رسیدم به آخر رج و توی این 2 تا پای کوتاهمو بافتم. اینو یه ذره شل بافتم. خب حالا میخوام بستش بزنم به پای کوتاه اول. از سمت پشت کار رو بست میزنم. یه قلاب ریزتر میارم که توش میره به این صورت و اینو از توی این در میارم و یه زنجیره میزنم. کارم هم برگردوندم. از سمت پشت من بست زدم. پای بست برگشتی نه، پای بست از سمت زیر برگشتی هم میتونیم بزنیم. مثلا الان پای بست برگشتی بخوام بزنم بچه ها، توی این قلاب فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، از تو 2 تاش میارم بیرون، یه زنجیره و میرم بعدی فرو میکنم، نخ میگیرم، از تو 2 تاش خارج میکنم، یه زنجیره، میرم بعدی، نخ میگیرم، از 2 تاش خارج میکنم، یه زنجیره، بعدی نخ میگیرم، از 2 تاش خارج میکنم، یه زنجیره، دور تا دور کار رو به همین صورت میبافیم. توی حلقه جلویی دارم کار میکنم، بست میزنم، یه زنجیره دارم، بست برگشتی میزنم. شما اگه دوست داشته باشین پای کوتاه برگشتی دوست دارین، میتونین پای کوتاه برگشتی بزنید. من خیلی از پای کوتاه برگشتی خوشم نمیاد راستش، بجز اینکه پای کوتاه برگشتی یه زنجیره باشه که من فرمشو اونجوری دوست دارم. پای بستی زنجیره است ولی خب قلابم و سایزش رو ریزتر کردم، هم راحت‌تر فرو بره، همین که دیگه یه زنجیره هم میزنیم کم فضای اضافی نیاره. خیلی خوب دوستان، من کارو بافتم، به آخر رج رسیدم و تعداد پایه هایی که من نیاز شد رها کنم، یکی اینجا برای این بالای کار، یکی اینجا رها کردم پایه رو، یه پایه اینجا رها کردم، یه پایه اینجا، یکی اینجا، یکی اینجا، 2 تا، یکی اینجا، یکی اینجا، یکی اینجا، میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه رها شد که پخش کردم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. همین 8 تا خودش خیلی کمک کننده است برای این کار ما، حالت پیچی نشه به خاطر اینکه زیاد باشه. خب حالا رج بعدی و میخوام پای کوتاه ببافم. تو حلقه پشتی که اینجا من رها کرده بودم پای کوتاه ببافم. بچه به اینجا که رسیدم گوشه هست که حالت گرد شده، باز من اینجا رو افزایشی میدم در برم بالاتر، دقیقا میشه این گوش. 2 تا اینجا هم نه، میشه اینجا 2 تا اینجا میبافم. 1
به جایی که 2 تا پای کوتاه توش ببافم بچه، یه پای کوتاه یه زنجیره میزنم، میرم رو بعدی یه پای کوتاه میبافم، دوباره یه زنجیره میزنم، میرم رو بعدی یه پای کوتاه میبافم. اینجوری بهتر هست. آره فکر کنم دیگه بسشه. بعد دیگه توی هر کدوم این پایه ها الان من یه دونه پای کوتاه تو حلقه پشتی که برام مونده میبافم تا دوباره به این جا برسم و کاری که اینجا انجام دادم اونجا هم انجام میدم. یعنی میشه یه پای کوتاه یه زنجیره، یه پای کوتاه یه زنجیره. خب بچه ها میشه اینجا. بعدش یه پای کوتاه اینجا، یه زنجیره، یه پای کوتاه یه زنجیره، میرم رو بعدی هم یه پای کوتاه یه زنجیره میزنم. همین هم میشه افزایشی و کافی است دیگه. برای اینا تو هر کدوم دوباره یه دون پای کوتاه میبافم. بچه این کار رو من تکرار میکنم. دوباره به این گوشه که رسیدم اینجا یه پای کوتاه یه زنجیره، یه پای کوتاه یه زنجیره، ولی تو بقیهش دوباره یه پای کوتاه. دوباره به این گوشه اینجا که رسیدم انگار فقط یه زنجیره، 2 3 4 5 6 8 تا زنجیره این رج فقط افزایشی داشتیم، اضافه شده 2 تا اینجا، 2 تا اینجا، 2 تا اینجا، 2 تا هم اینجا. خب اینو میبافیم تا برسیم به آخر رج. خیلی خب بچه من به آخر رج رسیدم. حالا بست میزنم به پای کوتاه اول. میتونم از سمت اون ور بست بزنم، میتونیم هم از همینجا بزنیم، فرقی نمیکنه. خب به اینجا من پای بست میزنم برای اینکه رجم رو وصل کنم به اینجا. حالا بچه ها کاری که میکنیم تکرار میکنیم اینو. من دوباره یه رج دیگه پایه برگشتی میرم تو حلقه جلویی که دارم میبینم و بهتون گفتم اگه پایه برگشتی براتون سخت بود بزنید میتونید کارو وارونه کنید اینجوری و به این صورت که الان اول ویدیو گفتم میتونید بزنید. یعنی میشه در صورت ما وقتی رو حالت وارو نگاه میکنیم این حلقه جلوی ما این حلقه باید بافته بشه. خب من الان پای بسته برگشتی که میخوام بزنم توی این حلقه میزنم و کارو تکرار میکنم شبیه همون رجی که اونجا بود. اگه نیاز بود که پایه رها کنید هم رها کنید. حالا من میبافم، اگه پایه رها کردم اینجا میام بهتون میگم، اگه هم نیازی نبودم که میگم. پایه بسته برگشتی یه زنجیره، پایه بسته برگشتی یه زنجیره، پایه بسته برگشتی یه زنجیره. بچه ها این هم به همین صورت تا آخر رج میبافیم. و خیلی خوب بچه ها من 1 2 3 4 رج بر کف کیف رفتم که پای کوتاه که بافتم این رج که پای کوتاه دور تا دور با هم رفتیم که حلقه جلویش پای بس یه زنجیره، بعد دوباره تو حلقه پشتی که مونده بود دوباره دور تا دور پای کوتاه رفتم و بعد روی اون پای کوتاه تو حلقه جلویی پای بس یه زنجیره و اینو تکرار کردم تا به اینجا رسیده. و الان کف کیفم رو اندازه گیری میکنم. طول و عرض کیفتون هر چقدر که بود با توجه به این میتونین بدنه کیف رو درست کنید. خب کاری که ما انجام میدیم دور تا دور اون حلقه چی بود اسم این؟ حلقه پشتی، دور تا دور این حلقه پشتی رج آخر جایی که قرار کیفمون بهش وصل بشه رو با متر ایستاده اندازه گیری میکنیم. خب برای من از اینجا شروع کردم، از اینجا من دور تا دور اینو با متر ایستاده اینجوری دقیق اندازه گیری میکنم. من البته اندازه شو گرفتم 72 سانتی متر بود. حالا باز میگیرم. خب 72 سانتی متر. بعد دور تا دور اینو اندازه گیری کردم 72 سانتی متر بود. من 72 رو تقسیم به 2 میکنم. 72 تقسیم به 2 میشه 36.
خب الان بدنه کیف من طولش مشخص شد 36 هست، یعنی ما 2 تا درست میکنیم. این کناره کیف هم روی همون بدنه هست. خب برای ارتفاع کیفمون هم من میخوام 24 تا 25 سانتی متر در نظر بگیرم. پس شما هم این کف کیف رو دور تا دور اندازه گیری میکنین، اونجایی که قرار بدنه رو وصل کنین تقسیم به 2 میکنین، عددی که به دست اومد رو اینجا ما میذاریم. برای من 36 بوده. خب من 36 رو اینجا اندازه گیری میکنم. 36 یه ذره میرم اونورتر، چون بالای کیف من میخوام یه 2 سانتی متر اضافه تر، یعنی به سمت بازتر میشه مدل کیف هستش. خب 36 سانتی متر میشه اینجا و اینجا، اینم 36 سانتی متر. حالا 36 سانتی متر که دور تا دور کیف بود رو 1/2 دور کیف بود اندازه گیری کردم. الان میخوام برم به سمت بالا، به اندازه 25 سانتی متر میرم بالا و اندازه گیری میکنم اینجا 25 سانتی متر. و این ور هم 25 سانتی متر عمود میریم به سمت بالا. 25 سانتی متر، 24 یا 5 بود. آره من 25 در نظر میگیرم. خب این خط و 1 سانتی متر، 1 سانتی متر از اینجا خارج میشم اینجا، و این ور کیف هم که اومدم 25 سانتی متر بالا 1 سانتی متر خارج میشم، یعنی پایین کیف ما 36 هست، بالاش برای کیف من 38 سانتی متر. 1 سانتی متر خارج میشم، یه ذره حالت بالای کیف فون هستش. خب اینو وصل میکنم به این، اینو هم وصل میکنم به این. حالا این خط رو که 25 سانتی متر بود وصل میکنم و قیچیش میکنم. الان اینجا رو قیچی میکنم بچه. این 1 سانتی که اومد پهن‌تر شد اینجا رو می‌نویسم بالای کیف، چون بالای کیف بازتر هستش 2 سانتی متر. پایین کیف این کیف خیلی راحت هستش. 2 تا از اینا رو ما اپلیکه های ایرلندی میذاریم پر میکنیم. خب بچه ها برای پر کردن این کیف هم من به این صورت میخوام انجام بدم. حالا بعدا ممکنه تغییراتی هم در اینشون ایجاد کنم. میخوام این نوارا رو برای قسمت پایین بذارم.
بچه برای این کیفمون ایستایی خوبی داشته باشه من خیلی فاصله نمیذارم بین این اپلیکه ها و اینا رو با فاصله خیلی کم کنار هم دیگه میخوام بدوزم که خیلی اون بافت لانه زنبوری نداشته باشیم. اینجوری ایستایی کیفمون خیلی خوب میشه.
خب بچه من یه دونه از این ریزا هم درست میکنم، میذارم اینجا رو پر میکنم. خب اینم از یه سمت کار که من به این صورت چیدمش. حالا اون سمت دیگه من فیلم نمیگیرم، شما به همین صورتی که دوست دارین، سلیقه خودتون هر جور دوست دارین این طرح‌ها رو میچینید روی الگوی کیف و بعد سنجاق میزنیم. من یه ذره بیشتر الان سنجاق میزنم که کارم تکون نخوره وقتی دارم میدوزم. دوستان هرچی فضای خالی این ریزای لبه ها وسط کار میبینید، من همه اینا رو با اون گردای ریز که توی ویدیو اول بهتون توضیح دادم که با پشت قلاب میچرخونم، همه اینجا رو پر کردم. یعنی هر کدوم از این حفرهایی که شما اینجا میبینید و من همه رو پر میکنم. شما هم همین کار انجام بدین. خیلی خوب بچه ها، برای وصل کردنشون به هم دیگه من از این نخهای گلدوزی هست که حالت شاینی داره و جنسشون هم خیلی خوبه، از اینا استفاده کردم. خب من رنگ خودشو پیدا نکردم، این رنگی که استفاده میکنم روشن‌تر هست. من اینا رو یه لایه میذارم چون این نخها خیلی محکم هستن، نیازی نیست که من اینو دو لایه کنم، با اینکه خیلی ظریفه ولی خیلی محکمه. خب بچه ها، این داخل اینا رو تا جایی که تونستم پر کردم که بینشون فضاهای خالی زیاد نباشه که این ایستای این کیف خوب باشه که کیف شل نشه. خب از یه جایی، هر جایی که خواستیم شروع میکنیم به دوختن. من اینجا رو میخوام از اینجا شروع کنم به دوخت. بین اینا هیچ فضایی نیست، پس من نیازی نیست که بافت لانه زنبوری انجام بدم، فقط اینا رو محکم به هم دیگه وصل میکنم. من از وسط کارو میبرم، یعنی از بالا رد نمی کنم، از وسطشون رد میشم. حالا از بالا هم میتونیم، برای اونایی که جایی که فضا بینشون هست از بالای کار میرم به این صورت، چون میخوام به هم دیگه بچسبم. اینجا که یه حفره است، من با بافت لانه زنبوری پر میکنم اینو. حالت زیگزاگ ما بافت میزنیم و 2 تا 3 بار دور این نخ رو میچرخونیم. من 3 بار چرخوندم و دوباره اینجا میزنم به این صورت. سوزن رو از زیر این رد میکنم، یه بار، دوباره 2 و اینم 3 بار. دوباره میام این ورتر با سوزن رو وارد میکنم.
حالت زیگزاگی من اینجا رو به هم وصل میکنم چون فضا هم بینشون نیست، فقط انگار که به هم دیگه وصلشون کردم به این صورت. حالا این تیکه رو دوختم، میخوام بیام به این برسم به اینجا. از داخل این بافت رد میشم، از بالاش هم فرق نمیکنه آیا مثلا از داخلش هم میتونیم رد شیم. خب الان رسیدم به اینجا و میخوام اینجا رو وصل کنم. خب الان میخوام بیام این تیکه رو هم بس کنم، از وسط این بافتا رد میشم، بالاش هم رد شیم مشکل نیست چون که این وارونه کار هست، مشخص هم نیستش.
ذره رنگش روشن‌تر بچه‌ها، ولی خب فکر نمی‌کنم مشکلی پیش بیاره برای این کیفم مثلا زشت‌تر بشه. نه به نظرم که مشکلی نیست. من نتونستم این رنگی پیدا کنم، دیگه این رنگی سفارش دادم. کم دیگه باز میدوزم، بقیهش خودتون بدوزین. این دیگه من خیلی ویدیو از این وصل کردن اینا توی کانالم گذاشتم. حالا باز برای هر کدوم که آموزش میدم جدا میذارم، چون بر کلا نگفتم و باز گفتن چرا آموزش ندادی، و به خاطر همین چند دقیقه‌ای برای هر ویدیویی که داریم ایرلندی انجام میدیم وصل کردنشو هم توی خود ویدیو میذارم. خب حالا این کیف که خیلی راحت هست. من الان فقط ساده به هم دیگه وصلشون کردم، بجز اینجاها رو یه ذره بافت لون زنبوری انجام دادم، وگرنه اینجاها فقط دارم به هم وصلشون میکنم و کار دیگه نمی کنم، فقط دارم وصلشون میکنم به هم دیگه، چون فضا بین کیف زیاد نذاشتیم. خاطر اینکه میخوایم ایستایی داشته باشه دیگه فقط اینا رو به هم میدوزیم. حالا برم یه جایی که یه ذره بیشتر فضا باشه، مثلا بیام اینجا رو بخوام وصل کنم، حالت بافت لانه زنبوری از یه وری هر جایی باشه این نخمون رو وارد میکنیم. این نخه چون حالت ابریشمی داره خیلی لیز هستش، وقتی گره میدین 7-8 تا گره بدین باز نشه. خب حالت بافت لانه زنبوری باز با هم دیگه انجام میدیم. این جا که من وصل کردم میرم سمت رو به رو، شبیه همون بافت زیگزاگی است بچه‌ها. این بافت زیگزاگی تو دوران مدرسه انجام داده باشی، اینم شبیه همونه، فقط اینو دیگه سوزن و زیر این نخ میاریم بیرون، هم از زیر اون نخ هم از زیر این، از زیر 2 تا 3 بار این کار رو انجام میدیم. من این کار رو بیارم محکم کنم اینجا. 1 2 و اینم 3. دوباره میام سمت این وری و این سوزن رو میزنم داخل این جا به این صورت. الان باز نخم رو از زیر همون سوزنی که اینجا بود، نخی که اینجا رد کردم این بود، خب میارم بیرون، از زیر این رد میکنم، از داخل این نمیرم بچه، گره میشه، فقط از زیر این رد میکنم. خب به این صورت 1 2 و اینم 3. الان میام این رو به روه، باز اینو وارد میکنم و از زیر این در میارم. از زیر این هم هستش، یعنی این داخل اون نمیره که حالت گره به من بده. 1 2 3. دوباره میام اینجا دوباره 1 2 تا 3 بار 4 بار بستگی داره. الان من اینجا 2 بار زدم. سه بار اینجا. این 1 2 اینجا رو من بافتم، تموم شد، به این صورت هستش. حالا این تیکه رو میخوام وصل کنم. این جایی که به هم وصل هست من ساده با نخ و سوزن به هم میدوزمشون که به هم دیگه وصل شن. به این صورت.
اینم اینجایی که یه ذره باز هست من باز میخوام دونه زنبوری بزنم.